آره یک درگه که وقت زی کسی خانه میکده بسیار جستاد بسیار جستاد او در روی اولی بودیم کجا مردم میدید یا در روی اولی نشان میدادیم با سجره مبارک نشان میدادیم یا سجره مبارک هم زیارت میکرد حال خودی خانه است که قدر تاب و توان دارد این حال شما این پیراهن حضرت امام حسین آقا این پیراهن سید شهدا اما تو که با بی صاحب گفته بود که پیراهن ما با امتهای جدم بده که با امام دعا کنم امام با جان دعا کنم این حال برادرها کجا با حال تا چون پایهای ما درد میکنن شیمام ندارم وقت نزدیک است گفتی عسکری صاحب که وقت رفتن از دیگه اگر خدای کریم میدانه و اصرارش حضرت مولانا صاحب تا پولوی میشید بازگینی هم میکرد آقا صاحب وقت رفتن از اون نبود رفت ما میدیم از پیشی بچیم کجا با حالتان که این پیران حضرت ثم صليت إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد صل بين براء وإنك زارا بدين شام الليل راب قدم الضاي وسعي بدين شام الليل راب قدم الضاي وسعي سلي ستار زيان شمت دمي غزلات مقد ستار نيات سر بخاك پای مسای قسم به که ولا کی بسوزدش دوزخ همین قدر که بود قبر و آشنای وسای همین قدر که بود قبر و آشنای